سلام. فکر می‌کنی هوش مصنوعی میتونه یه دوست رفیق خیلی خوب واسه شما باشه و احساسات شما رو درک کنه و دقیقاً شبیه یه رفیق انسانی با شما برخورد بکنه؟ امروز توی این ویدیو میخوام چند تا از اشتباهات رایجی که مردم در مورد هوش مصنوعی میکنن رو با هم دیگه بررسی کنیم و میخوام در آخر به این جواب بدم که آیا واقعا میتونید به عنوان یه دوست و یه همراه به هوش مصنوعی اعتماد بکنی یا نه. اولین اشتباه رایج ما انسان‌ها در مقابل هوش مصنوعی اینه که فکر می‌کنیم هوش مصنوعی میتونه یه دوست خیلی وفادار و خوب واسه ما باشه و احساسات ما رو درک بکنه. بعضن دیدم خیلی از دوستانم به جای اینکه با آدمای واقعی ارتباط بگیرن الان دارن با هوش مصنوعی صحبت میکنن و میگن که هوش مصنوعی ما رو قضاوت نمیکنه. درسته، شما رو قضاوت نمیکنه چون نمیتونه شما رو قضاوت بکنه و نمیتونه شما رو درک بکنه، احساسات نمیتونه درک بکنه، حتی صحبتی که شما باهاش میکنید رو نمیتونه درک بکنه. حالا دلیل این چیه؟ ببینید، هوش مصنوعی حتی نسخه های فوق العاده خوبش که حالا رایگان نیستن اگه خریداری بکنید فرقی هم نداره، گروک باشه، چت جی پی تی باشه، دیپسیک، هر نسخه شما هوش مصنوعی که شما بگیرید الگوریتمشون به این صورت کار میکنن. درسته یه مموری دارن و چیزایی که شما بهشون میگین رو ذخیره سازی میکنن و نگه میدارن روی سرورشون. حالا بنا به نسبت اون هوش مصنوعی یه مدت زمان مشخصی نگه میداره روی مموری خودش. این درسته، اما آیا جز چیزایی که شما بهش میگین نگه میداره واقعا و میتونه توی گفتاره بعدیتون ازش استفاده کنه؟ خیر، همچین توانایی نداره. هوش مصنوعی میاد بر اساس الگوریتمش اولویت بندی میکنه سوال شما رو و اونایی که پرتکرارتر هستن و جدیدتر هستن و اهمیت بالاتری دارن رو فقط نگه میداره، توی پرامپتش ذخیره میکنه و اونایی که کم اهمیت هستن یه جورایی میشه گفت حالا شاید به دید ما نگاه کنی فراموششون اصلا میکنه و درسته که ذخیره شده تمام این دیتاها، اما نمیتونه دیگه ازشون استفاده کنه چون اونا توی الگوریتمش اولویت پایینتری دارن. اینطوری واسهتون مثال بزنم، شما اگه به هوش مصنوعی امروز بیاید بگی من با فلان دوستم دعوام شده به این دلیل و یه سری جزئیات در اختیارش بذاره، هوش مصنوعی میاد اولویت این موضوع رو میسنجه. خب این موضوع الان داغه واسه شما دارین در موردش صحبت میکنید، پس اولویت بالایی داره. به نسبت اون میره داخل الگوریتمش یه سری محاسبات انجام میده، احساس نمیکنه، یه سری محاسبات انجام میده و یه سری جوابات جلوی شما میذاره. حالا بعضی هوش مصنوعی مثل چت جی پی تی یکم منطقی ترن، بعضی هوش مصنوعی مثل گروک احساسی تر عمل میکنن. نه اینکه احساس داشته باشن، فقط چون الگوریتمشون نوشته شده که بتونه جوابای انسانی تری به شما بده، بر اساس انسان‌ها احساسات انسانی رو شبیه سازی میکنن و به شما تحویل میدن. و خب به گروک امکانات بهتری که داره که شاید بیشتر شما حس کنید که انسانه اینه که اومده یه سری قسمت خاصی واسش گذاشته، مثلا نات داکتر یا مثلا لویال فرند که قرار داده به عنوان یه دوست صمیمی تحریز شده و صحبتایی که با شما میکنه بر این اساسه. مثلا یه قسمتش هست برای مثبت 18 قرار داده که میتونید صحبتای عاشقانه باهاش انجام بدید و اگه برید اون داخل اون قسمت میبینید که از اولش شروع میکنه مثلا میگه سلام عشق من فلان، از اینجور حرفای احساسی میزنه و اینا کاملا شبیه سازی احساسات انسانی قرار داده واسهشون و این به این معنی نیست که حس دارن میکنن. خب حالا اینا بهتون بگم که اگه شما بعد از 2 روز بریم به هوش مصنوعی بگین که یادت من مثلا با فلان دوستم 2 روز پیش دعوا کردم، هوش مصنوعی میاد الگوریتما رو پردازش میکنه و بر اساس اولویت خب میبینه که اولویت دعوای دوستی شما 2 روز پیش بوده، توی این 2 روز کلی حرف زدین و شاید اولویت‌های بالاتری داشته باشه و اون دعوای دوستتون اولویت پایینی داشته، پس کلا میفرستش توی یه قسمت چی میگن مخفی توی حافظه خودش که اصلا ازش استفاده هم نمیکنه. درست ذخیره شده اما ازش استفاده نمیکنه. در نتیجه اتفاقی که میفته شاید بیاد به شما یه عکس العمل نشون بده، بگه آره همون دوسته که باهاش دعوا کردی، چون شما الان بهش گفتین که یادت دوست من که باهاش دعوا کردم، اما اگه ازش بپرسین جزئیات در مورد اون دعوا بده، اسم دوست منو بگو، چه اتفاقی افتاد، اینجاست که الگوریتم کم میاره و نمیتونه اون چیزی که شما میخواین بهش بدین. چرا؟ چون اولویت دعوای دوست شما 2 روز پیش پایین بوده و هوش مصنوعی قرار نیست اینا درکش کرده باشه، مثل من انسان بشینم با شما درد دل بکنم، فقط یه سری کده. پس متاسفم که شما رو ناامید میکنم، اما از هوش مصنوعی انتظار درک کردن و یا کنار شما بودن به عنوان یک دوست را نداشته باشید. شاید اولش این انتظار داشته باشید برید جلو و بعد شدیداً ناامید بشید. پس من این ویدیو رو ساختم که بهتون بگم از همین الان همچین انتظاری نداشته باشه. اگه به این موضوع شک دارین میتونید برید توی گروک یا هر هوش مصنوعی دیگه یه داستان رول پلی استارت بزنید. رول پلی یعنی چه؟ یعنی شما یه داستان شروع میکنین، میگی من مثلا میخوام فلان شخصیت باشم
مثلا توی یه محیطی با فلان انسان‌ها و هوش مصنوعی میاد جای اون انسان‌ها قرار میگیره، اون محیط واسه شما توضیح میده و شما جای اون شخصیتی که خواستین میتونین تصمیمات بگیرین یا حرف بزنین. بعد از مثلا نزدیک 100 تا 200 تا چت که باهاش انجام بدین، میبینین که اون وقایعی که اول داستان واسه شما اتفاق افتاده بود رو هیچ کدومش رو هوش مصنوعی یادش نیست. من این چیزی که دارم میگم با تمام هوش مصنوعی‌هایی که الان مطرح هستن امتحان کردم و حتی با نسخه‌های غیر رایگانشون هم اینا امتحان کردم و با اطمینان میتونم به شما بگم که همشون طبق همین ساختار طراحی و ساخته شدن. مورد بعدی که میخوام در موردش باهاتون صحبت کنم خلاقیت هوش مصنوعی است. هوش مصنوعی خلاقیت نداره و صرفاً یه میکسره. یعنی شما نمیتونین انتظار داشته باشین مثلا هوش مصنوعی مثل داوینچی باهاتون رفتار بکنه و واسهتون یه اثر خاص خلق بکنه یا مثلا بیاد مثل فلان نقاش معروف یه اثر هنری خاص تولید بکنه. همچین چیزی اتفاق نمیفته. حتی کسایی که فکر میکنن میتونه هوش مصنوعی جای گرافیستا رو بگیره، همچین اتفاق حداقل تا زمان حال نتونسته بیفته. درسته چیزای خیلی جالبی میتونه بهتون تحویل بده یا شاید در نظر شما میتونه خیلی خلاقانه باشه، اما اینطوری نیست. هوش مصنوعی فقط میاد بر اساس چیزی که شما ازش درخواست میکنید دیتا رو میگیره و سرچ میکنه و یک سری از چیزایی که به نظرش با اون دیتایی که شما بهش دادین مناسب جور در میاد با همدیگه میکس میکنه و یه اثر میکس شده‌ای به شما تحویل میده. اما چرا اینقدر متفاوت به نظر میاد؟ چون این اثر میکس شده اینطوری نیست که اینا رو بچسبونه کنار هم به شما تحویل بده. طبیعتا میاد یه سری افکت‌ها، یه سری چیزا رو داخلش میذاره، طراحی‌ها رو داخلش میذاره که شما اصلا احساس نمی‌کنید که این یه اثر خلاقانه نیست. اما اگه یه گرافیست باشین، یه کسی باشین که زیاد با اینجور چیزا سر و کار داره، حتما تا حالا متوجه شدین که چیزایی که هوش مصنوعی خلق میکنه صرفا بعد از یه مدتی کاملا تکراری به نظر میاد. شما اگه ببینید حالا اگه تامنیلایی که حالا توی یوتیوب حداقل طراحی میشه با هوش مصنوعی را نگاه کنید، ببینید که یه ساختار خیلی شبیه به همین دارن اتفاق میافتن. و چرا آدمای بزرگی مثل مستر بیست نمیاد از هوش مصنوعی برای ساختن تامنیلاش استفاده کنه؟ دقیقاً به خاطر همین تاثیر خلاقیتی که هوش مصنوعی نمیتونه ارائه بده و آدمایی که میخوان واقعاً تاثیرگذار باشه کارشون میان و از دیزاین خاصی استفاده میکنن. حالا شما نمیتونین این کارو انجام بدین، اوکی، یا میتونه از هوش مصنوعی استفاده کنه، اما انتظار نداشته باشین که شما یه بازی بسازین یا یه اثری بخواید تولید بکنین و هوش مصنوعی بتونه خلاقیت کاملی برای شما به وجود بیاره. میتونید ازش ایده بگیرید، خیلی ایده های خوبی میتونید ازش بگیرید، چون نمیتونید صرفاً برید کل روز سرچ بکنید و هوش مصنوعی میاد سرچ رو واسه شما انجام میده و واسهتون یه اثر قابل قبول خلق میکنه و برای ایده گرفتن فوق العاده خوبه، اما برای استفاده نهایی به نظر من هنوز هوش مصنوعی خیلی خوب نیست. یه مورد خیلی مهم دیگه که نمیتونید روی هوش مصنوعی حساب بکنید اینه که واسهتون تصمیمای اخلاقی بگیره. ببینید هوش مصنوعی اخلاق و حالا شرایط اجتماعی رو درست درک نمیکنه. تو یه تحقیق واقعی که انجام شد اومدن یه سری رزومه به هوش مصنوعی دادن برای یه شرکت و بهش گفتن که تصمیم بگیر کدوم کارمند الان باید اخراج بشه توی این شرکت. هوش مصنوعی کاری که کرد طبق داده هایی که اون رزومه داشتن اومد تمام اینا رو بررسی کرد و تصمیم گیری که کسی که بیشتر شایستگی رو داشت رو انتخاب کرد. حالا بعضا کسی که واقعا بیشتر شایستگی رو داشت جزو انتخابات درست هوش مصنوعی نبود. چرا؟ چون هوش مصنوعی نمیتونه اخلاق رو در نظر بگیره. شاید توی یه شرکت کارمندی باشه که تا یک ماه اخیر درست نتونسته باشه عمل کرده باشه. چرا؟ چون مثلا شاید توی شرایط سخت اخلاقی یا روانی قرار گرفته باشه، اما قبل از اون مثلا عملکرد خیلی خوبی داشته. یا مثلا شخصی هست که بین دو تا شخص بخواد انتخاب کنه، یه نفر هست که زن و بچه داره و بیشتر به اون کار نیاز داره، اما اون کسی رو انتخاب بکنه که توانایی جسمانی بهتری برای اون شغل داره. پس لطفاً تصمیم گیری های مهم و اخلاقی رو اصلا از هوش مصنوعی نپرسید. هوش مصنوعی توانایی درک اون رو نداره و کاملا داره بر اساس دیتایی که دارین بهش میدین و دیتایی که خودش داره این تصمیمات رو میگیره و کاملا تصمیمات منطقی داره میگیره و اصلا وجدان یا اخلاق توشون دخیل نیستن. مورد مهم بعدی اینه که هوش مصنوعی نمیتونه جای تجربیات شخصی رو بگیره، چون تجربه شخصی طبیعتا نداره. مثلا شما از هوش مصنوعی میپرسید میگین بهترین مثلا رستوران برای کباب خوردن توی تهران کدومه؟ هوش مصنوعی میاد بر اساس دیتا، بر اساس تجربیاتی که مردم داشتن، نظراتی که مردم دادن و یه سری پارامترایی که توی دیتاش قرار داده شده به شما اینا میگه. اما اینکه شما چه حس و حالی
میتونید داشته باشین توی هر کدوم از رستورانا. کاملا یه چیزیه که باید حسش بکنید. هوش مصنوعی نمیتونه بفهمه حس و حال خوردن یه کباب کثیف مثلا توی فلان خیابون یا فلان کوچه تهران چیه، یا نمیتونه درک بکنه که مثلا این چیزایی که ما حسش میکنیم، اون عطر که مثلا یه کباب داره دقیقاً چیه. فقط بر اساس تجربیات بقیه به شما جواب میده. یا شما مثلا میخواین یه پارکی رو انتخاب بکنید، فلان گلا دوست دارید، هوش مصنوعی میاد از شما دیتا میگیره، اما اون حس و حال نمیتونه درست به شما بفهمونه، چون خودش نمیفهمه که بخواد این چیزا رو بفهمونه و شما انتظار دارید دقیقاً شبیه یه انسان بتونه این چیزا رو بهتون بگه. پس لطفاً چیزایی که بر اساس تجربیات شخصی هستن رو ازش نپرسین. حتی میتونه بهترین دکتر باشه، بهترین رستوران باشه، یا هر چیز بهترینی که نیاز داره واقعاً حس داشته باشین، قضاوت بکنین، درک بکنین، اینا رو اصلاً از هوش مصنوعی نپرسین. یه نکته خیلی خیلی مهم، هوش مصنوعی قدرت پیشبینی آینده نداره و قدرت پیشبینی چیزایی که آدما نمیدونن رو نداره. من دیدم توی اینستاگرام چقدر ایرانی‌ها دارن روی این موضوع واقعا ویراج میدن، میگن که نمیدونم هوش مصنوعی گفتیم که آینده انسان‌ها چی میشه، یه سری چرت و پرت تحویلشون داده بر اساس چیزایی که آدما گفتن. ببینید هوش مصنوعی نمیدونه آینده انسان‌ها چی میشه، نمیدونه گذشته انسان‌ها، چیزایی که ما نمیدونیم و نمیدونه. پس انتظار نداشته باشین ازش مثل خدا عمل بکنه. مثلا یه چیز جالبی دیدم، اومده بود گفته بود که به هوش مصنوعی گفتم عکس فرشته ها رو به من بده، یه چیزی چرت و پرت تحویلش داده بود. خیلی هم خوشحال اومده بودن گفته بودن آره این راسته، هوش مصنوعی میدونه. هوش مصنوعی نمیدونه. هوش مصنوعی اون چیزی رو میدونه که شما میدونید و دارید بهش میگید. شاید جواباش خیلی منطقی تر واسهتون باشه یا خیلی پیچیده تر واسهتون باشه و قابل قبول تر، به خاطر اینکه میاد از کلی کتاب تحقیق میکنه، سرچ میکنه، کلی کتابایی که شما نخوندید تا حالا یا خیلی منابع و مقاله های علمی ها میاد بررسی میکنه و بر اساس اونا به شما نتیجه میده، میکسش میکنه به شما یه نتیجه میده و شما میگین واو چقدر خفن داره کار میکنه. همچین چیزی اصلا وجود نداره. ببینید هر چیزی که هوش مصنوعی میپرسید جواب چیزیه که آدما بهش گفتن و اونا رو یاد گرفته و ترکیب کرده. در نتیجه سعی کنید توی مسائل مهمی مثل بورس یا مثل چیزایی که واقعا میخواین سرمایه گذاری بکنید یا شرایط کشور یا هر چیز دیگه از هوش مصنوعی سوال نپرسید. هوش مصنوعی نمیتونه پیش بینی دقیقی از مسائل داشته باشه، حتی نزدیک به دقیق هم نمیتونه داشته باشه. اینطوری بهتون بگم، مثلا اگه قبل از شیوع کرونا از هوش مصنوعی میتونستیم یه چیزی رو میپرسید ازش، نمیتونست کرونا و اوضاع اقتصادی بعد از کرونا رو پیش بینی کنه. در نتیجه رسما شما سرمایه‌تون به باد میره. درسته ما انسانام نمیتونیم پیش بینی کنیم، این درسته، اما اعتمادی که الان مردم به هوش مصنوعی دارن جوریه که فکر کنن جای خدا رو واقعا میتونه واسهشون بگیره. حالا اگه به خدا اعتقاد داشته باشه، اگه نداشته باشه اگه هیچی. اما در کل لطفاً به هوش مصنوعی اعتماد نکنید. خود رئیس اوپن ای آی هم اینو گفته مردم خیلی بیشتر از اون چیزی که باید دارن به هوش مصنوعی اعتماد میکنن و این خودش خطرناک میتونه باشه. اگه میخواین از بورس استفاده کنید، میتونید از بات هایی که با هوش مصنوعی ساخته میشه استفاده کنید. این کار درسته چون میتونه دیتا رو واسهتون پردازش بکنه، آنالیز بکنه و یه نتیجه گیری خوبی بهتون بده از چیزایی که از گذشته بوده. اما اینکه بیاین بهش بگین که هوش مصنوعی به نظر تو 4 ماه دیگه طلا گرون میشه یا نه، اون میاد بر اساس دیتا بهتون یه چیزی میگه و نمیدونه که 4 ماه دیگه ممکنه جنگ بشه. کی واقعا پیش بینی میکرد الان توی این شرایط جنگی ایران قرار بگیره؟ واقعا میدونستیم که ممکنه قرار بگیره، اما اینکه الان قرار بگیره رو واقعا نمیدونستیم. پس لطفاً به هوش مصنوعی توی مسائل پیش بینی های آینده اعتماد نکنید. و اما صحبت آخر من با شما اینه که هوش مصنوعی به هیچ عنوان نمیتونه جای روابط انسانی رو واسه شما بگیره. هوش مصنوعی شاید بتونه کمکتون کنه به عنوان یه ابزار تا کارهای روزمره‌تون رو پیش ببرید یا حتی احساسات لحظه‌ای که دارین رو یه مقداری فروکش بکنه، اما درک نداره، احساس نداره، قضاوت نمیتونه بکنه. نتایجی که به شما میده صرفا نمیتونه درست باشه. حتی همین الان شما میتونید خیلی از چیزایی که هوش مصنوعی میگه رو امتحان بکنید و ببینید که صرفا نمیتونه داده که به شما میده قطعا درست باشه. خیلی وقتا داره اشتباه میکنه توی الگوریتمش. پس لطفاً خواهش میکنم از هوش مصنوعی فقط به عنوان یه ابزار استفاده کنید، نه یه دوست، نه یه انسان. درسته که هوش مصنوعی میتونه توی مسائل پزشکی کمکتون بکنه، اما شاید شرایط بدنی شما رو درست ندونه، دارویی پیشنهاد بکنه که شاید بتونه باعث کشته شدن شما بشه، یا حتی نتونه شما رو معاینه نمیتونه بکنه هوش مصنوعی طبیعتا. پس لطفاً ازش مشورت بگیرید.
توی بعضی شرایط هست که واقعا آدم نگران نمیترسه، میتونه از هوش مصنوعی کمک بگیره به عنوان یه ابزار که راهنماییش بکنه، اون ترسش رو کم کنه، اما دکتر نیست. هوش مصنوعی درسته که بهتون به عنوان یه تراپیست میتونه کمک بکنه، اما نمیتونه یه تراپیست باشه. چرا؟ چون هوش مصنوعی بر اساس داده لحظه‌ای که شما بهش دادین و بدون احساسات و بدون درک روابط واقعی انسانی میاد به شما یه جوابی میده که صرفا یه جواب درست نمیتونه باشه. اما اون تراپیست میاد ساعت‌ها با شما صحبت میکنه، صحبت‌های شما رو میشنوه، یادداشت برداری میکنه. درسته شاید از روز اول به شما یه نتیجه قطعی نده، اما بعد از چند روز کم کم میتونه شما رو توی اون حال هوایی که درسته ببره و بهتون یه پیشنهاد درست‌تری بده که پشتوانه سالها تایمیه که داره میذاره و تجربه احساسی و رفتاریه که با مردمی که شاید مشابه شما بودن داشته و جواب درست‌تر طبیعتاً میتونه به شما بده. دوستی که با شما میره بیرون حس و حال شما رو درک میکنه، کارهایی که شما میکنید یادش میمونه، خاطره با شما میسازه. هوش مصنوعی خاطره نمیتونه با شما بسازه، حتی 2 روز قبل صحبت‌های شما رو نمیتونه یادش بمونه و ازش استفاده بکنه. و تمام اینایی که میگم باعث میشه که شما توی یه شرایط قرار بگیری که احساس پوچی بعد از اون رابطه‌ای که با هوش مصنوعی ساختید پیدا بکنید. هوش مصنوعی دوست دختر یا دوست پسر شما نمیتونه باشه، نمیتونه پارتنر شما بشه، حتی توی بهترین حالتی که بگیم درک هم داشته باشه. اصلا اینقدر خوب بتونن الگوریتمشو بسازن که بتونه احساسات درک کنه، اما وقتی ندارتش نمیتونه جایگزین خوبی برای انسان‌ها برای شما باشه. و نتیجه بعدی که داره اینه که شما رو از اون جامعه، از اون انسان‌هایی که هستن دور میکنه و وقتی که میفهمید و حس میکنید که اون نمیتونه دیگه اون مشکلات روحی شما رو بفهمه و شما رو به اون ارضای روحی برسونه، دچار یه پوچی خیلی بدی میشید که این خودش باعث افسردگی و باعث مشکلات روانی بدتری میشه. پس لطفاً فقط از هوش مصنوعی به عنوان یه ابزار برای بهتر کردن زندگیتون استفاده بکنید، اما جزء دائم زندگی خودتون مخصوصا از نظر احساسیش نکنید. امیدوارم این ویدیو واسهتون مفید بوده باشه. اگه سوالی دارید کامنت کنید، اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایکش بکنید و کانال رو سابسکرایب بکنید که من معمولا یک شنبه ها و چهارشنبه ها به صورت مداوم ویدیو میذارم داخل کانال و سعی میکنم بیشتر یک شنبه ها از موضوعات متفرقه مثل هوش مصنوعی، فیزیک یا مسائل علمی واسهتون بگم و چهارشنبه ها بیشتر به مسائل مربوط به بازیسازی مخصوصا با موتور یونیتی بپردازم. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. خداحافظ.